با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. از اونجا که بیماری های زانو و مخصوصا آرتروز زانو در کشور ما خیلی شایع است و متاسفانه به هر فامیلی که نگاه بکنید 10 ها نفر از ناراحتی‌های شدید زانو رنج میبرن و متاسفانه بیشترین راه درمان در کشور ما هم برای بیماری آرتروز زانو یا جراحی هست و یا دارو. به همین خاطر علیرغم اینکه بنده 10 ها برنامه در رابطه با آسیب‌ها و مدیریت ناراحتی‌های زانو داشتم، ولی باز هم به خاطر مردم زیادی که از این ناراحتی زانو رنج میبرند و همچنین خیلی از مردم در کشور ما فقط همون لحظه این برنامه رو نگاه میکنید و دیگه دسترسی به سوشال میدیا و جاهای دیگه ندارید به خاطر سن بالا و عدم در واقع آشنایی با کامپیوتر و تلفن و غیره. بنده تصمیم گرفتم یک مختصری از همه برنامه‌های زانو رو دوباره برای شما اینجا ارائه بدم، چرا که هم خودم دیدم در دوست و آشنایان و اقوام و هم شماهایی که پیام میدین. واقعا این آرتروز زانو در کشور ما شاید آمار دقیقی بنده ندارم، ولی یکی از بالاترین مشکلات مردم باشه و به همین خاطر هر چقدر ما در این مورد حرف بزنیم و برنامه تهیه بکنیم باز هم کافی نخواهد بود. خب همونجوری که در یک برنامه براتون یک مقاله خیلی خوبی را اینجا آنالایز کردم، کاملا نشون داده بود که با 6 هفته تمرین های خیلی ساده 60% این افراد از جراحی جلوگیری کردند. پس امیدوارم که با مشاهده این برنامه و انجام این تمرین ها بتونید به آسیب و ناراحتی زانوتون بیشتر کمک بکنید. خب همینجوری که میدونیم در برنامه مختلف نشون دادم این مفصل زانوست و این استخوان ساق پاست و این هم استخوان رانه که این 2 تا استخوان اینجا داریم، تیبیا و فیبولا، و یک کشکک زانو اینجا داریم که این کشکک موقع خم و راست کردن زانو قشنگ حدود 3-4 سانت بالا پایین میره و در اکثر بیماری های زانو یا خود این غضروف زیر کشکک آسیب میبینه یا تاندونی که از روی این کشکک میاد و به اینجا وصل میشه آسیب میبینه یا تاندون بالایی آسیب دیده، که به همین خاطر موبیلایز کردن و داشتن دامن حرکتی کافی در این کشکک خیلی حائز اهمیته. حتی در آرتروز زانویی که در واقع 2 تا مینیسک دیجنریت میشن و کارایشون رو از دست میدن، به خاطر درد و عدم کارایی خوب باز کشکک آسیب میبینه، غضروف کشکک در واقع و این لیگامنت ها. به همین خاطر 50-60% درد و ناراحتی که شما با شدیدترین آرتروز دارید مال همین بافتاییه که اینجا اشاره کردم، این تاندون اینجا، این تاندون این بالای زانو، خود غضروف کشکک، و با یک سری تکنیک خیلی ساده شما میتونید 50-60% لااقل درد کمتری داشته باشید. پس نکته که میخواستم بگم، تا اینکه دیر نشده یا قبل از اینکه دیر نشده شما بایستی این تمرین‌ها رو انجام بدین که بر مبنای تحقیقات در 60-70% مواقع نیازی به جراحی نخواهید داشت. متأسفانه یکی از مشکلاتی که برای این بیماران خیلی کارو سخت‌تر میکنه سن بالای اونهاست که به خاطر سن بالا و بیماری‌های جانبی مثل قلب و عروق و غیره که دارن نمیتونن جراحی بکنن برای زانوی مصنوعی و به همین خاطر هزاران نفر از هموطنان ما به خاطر عدم دسترسی به سایر درمان‌های مثل فیزیوتراپی و غیره با درد شدید صبح تا شب زندگی میکنند و بنده دیدم حتی بلند شدن نشستن از رو مبل براشون سخته، از رو زمین بعضی جاها که مردم عادت دارن میشینن نمیتونن پاشن یا پیاده‌روی حتی نمیتونن بکنن و چون درد دارن و ناراحتی شدید دیگه 4 قدم پیاده‌روی هم که در طی روز میکردن اونم
حداقل میرسونن و خود اینا باز یعنی وخیم‌تر شدن اون. از اون ور جراحی نمیتونن بکنن، از اون ور هیچ دارویی بارها شده سوال میکنن هموطنان که من آرتروز زانو دارم چه دارویی بخورم، یا این مکمل رو بخورم، این ساپلمنت رو بخورم. دوستان هیچ دارویی آرتروز شما رو خوب نمیکنه. حالا یه 4 تا مکمل و اینا در کنارش خوردن یه مثلا 1.5% شاید 1% تاثیر بذاره، ولی تنها دارویی که برای آرتروز زانو کمک میکنه به شما تمرینه. پس این تمرین‌ها رو میگم، بنده اصلا هدف این نبود که یک برنامه دیگه برای زانو بذارم، ولی به خاطر چیزایی که مشاهده کردم از فامیل و دوست آشنا و سوالات زیادی که میفرستین، باز تصمیم گرفتم این تمرین‌ها رو برای افرادی که دسترسی به سایت ها و غیره ندارن یه بار دیگه نشون بدم، چرا که واقعا مشکل خیلی بزرگیه و هیچ مسئولی هم نه در این مورد حرف میزنه نه اهمیتی میده، مردم هم همینجوری رنج میکشن و به همین خاطر خود شما بایستی مواظب خودتون باشین. کسی به فکر سلامتی شما نیست متاسفانه در کشور ما. این مسئول نظام سلامت و بیمه ها و وزیر وزرا واقعا دلسوزی ندارن برای بیماری مردم، برای مشکلات مردم. پس امیدوارم که خود شما این تمرین‌ها رو انجام بدین تا بتونید نتیجه خیلی خوبی بگیرید. خب پس همونجوری که گفتم در این برنامه زیاد نمیخوام به جزئیات بپردازم. دوستانی که علاقمند به اطلاعات بیشتر هستن به برنامه‌های قبلی ما در رابطه با زانو مراجعه بکنید. در این برنامه مستقیما میریم یه سری تکنیک‌ها و تمرین‌هایی را که به شما عزیزانی که آرتروز نسبتاً داره شدید میشه نشون میدیم تا بتونید اگه نمیتونید جراحی بکنید که بر مبنای توصیه شواهد علمی هم بایستی جراحی را تا جای امکان به تأخیر انداخت. اگه با تمرین‌های فیزیوتراپی و مدیریت شخصی خوب نشد و سن و شرایط بدنی شما اجازه جراحی را میداد، دیگه اون موقع چاره‌ای جز جراحی نیست. ولی اینو باور کنید که اگه این تمرین‌ها رو جدی انجام بدین تقریباً 60-70% شما به جراحی احتیاجی نخواهید داشت. خب قبل از اینکه تمرین‌ها رو برای شما نشون بدم، یه توصیه در رابطه با فعالیت‌ها و تمرین‌هایی مثل پیاده‌روی و غیره می‌کنم که خیلی مؤثره. دوستان صدها بیننده‌ای که در کارزار 10,000 قدم ما شرکت کردن پیام دادن که با انجام پیاده‌روی زانوشون چقدر بهتر شده، و یا دوچرخه به عنوان مثال تمرین خیلی خوبی برای آرتروز زانو، چون حرکت مداوم داری برای 20 دقیقه نیم ساعت و این زانو بدون فشار زیاد مرتب خم و راست میشه، باعث میشه که خشکی و کوفتگی اون غضروف و مفصل کم بشه و زانوی شما راحت خم و راست بشه. و یا شنا کردن توی صخر خوبه، کسانی که دسترسی دارن هفته 2-3 دفعه شنا بکنن، نیم ساعت 1 ساعت. و یا تمرین های توی آب که آب درمانی بهش میگیم خیلی مؤثره. به عنوان مثال توی آب میتونید 10 ها تمرین انجام بدین که یک برنامه مختص اون داشتیم، ولی باز به عنوان مختصر اشاره میکنم. توی آب راه برید، قشنگ 10 دقیقه به جلو و 10 قدم به جلو و 10 قدم به عقب، باز از بغل راه برید توی آب، دستتون رو بگیریم به لبه صخر، این پایی که آرتروز داره را ببرین جلو، بیاریم پایین یا بیرون و داخل. تمام اینا باعث میشه که آرتروز شما خیلی خیلی کمتر شما را اذیت بکنه. آرتروز خوب نمیشه کرد دوستان، ولی تحقیقات نشون داده که با مدیریت خوب 60-70% شما احتیاج به جراحی ندارین. وقتی که میگیم احتیاج به جراحی ندارین یعنی درد و خشکی و کوفتگی اونقدر کم شده که شما بدون هیچ ناراحتی میتونید کارهای روزانه‌تون بکنید. از همه مهمتر بازم تأکید میکنم پیاده‌روی را تا روزی نیم ساعت حداقل داشته باشین. حتی اگه درد هم دارید پیاده‌روی را انجام بدین با آرتروز زانو، چرا که عدم پیاده‌روی و به خاطر اون درد و ناراحتی که در زانو دارین تمام مایچه‌های بالای پاتون، مایچه‌های پایین پا همه ضعیف میشن و وقتی که مایچه ضعیف شد دیگه اون 2 تا استخوان رو هم دیگه هیچ توانایی برای شما نخواهند داشت. و همین خاطر
حتی شما با یک تمرین پیاده روی ساده میتونید خیلی به آرتروزتون کمک بکنید. حتی اگه میلنگید باز هم پیاده روی رو انجام بدید، چرا که وقتی پیاده روی رو انجام ندین یعنی زمینگیر شدین و اون موقع خیلی از مردم به خاطر بیماری قلب، به خاطر بیماری قند که این همه شایع شده نمیتونن جراحی بکنن و بایستی فقط درد و عذاب بکشن. خب در اینجا میریم یه سری تکنیک‌ها رو برای شما نشون میدیم، پس اینا رو جدی بگیرید و هر روز انجام بدید که خیلی کمکتون خواهد کرد و نتیجهش رو از طریق پیام‌ها برای بنده بفرستید که به سایر بینندگانم اطلاع رسانی بشه. خب تمرین اول رو خیلی راحت روی یک جای میشینین که پاهاتون از زمین فاصله داشته باشه و بعد پاهاتون رو میاریم بالا، یکی میاد بالا یکی میره پایین. آفرین. برای 2 تا پا اینا رو انجام بدین. این تمرین خیلی خوبه بینندگان، به شما کمک خیلی زیادی میکنه. 2 تا 15 تا انجام میدین و بعد یکی بعدی پا رو میارین بالا و همینجا نگه میدارین 30 ثانیه 40 ثانیه نگه دارید. این الان باعث میشه که این مایچه به طور آیزومتریک کار بکنه و تأثیرات خیلی خوبی داره. 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی ریلکس میکنید، این پا رو میارین بالا، اینجا نگه میدارید. حالا مچ پا رو خم و راست میکنید که هم باعث تقویت یکم ساق پاتون میشه و مایچه جلوی ساق پا و همچنین این کار میکنه، منتها یه اثرات دیگه هم داره که این مایچه ها با همدیگه کار میکنن که خیلی مهمه. یکی بعدی اینو میاریم بالا و میچرخونید بیرون، پس این صاف میره بالا، میاد بالا و میچرخونیم بیرون که این قسمت داخل رانو تقویت میکنه. آفرین. 2 تا 15 تا اینو انجام میدین که خیلی تمرین خوبیه. یکی بعدی کم کم که ببینید بینندگان، باز روش تمرین ما اینه که از جلسات اول که شروع میشه کم کم که میریم جلو نیروی بیشتری به بدن وارد میکنیم. یکی بعدی باز این انکل ویت رو دور پاتون میبندین، حتی اگه گفتم ندارید یک بسته شکری چیزی بذارین توی جوراب، با اون انجام بدین. حالا اینو میاری بالا و میبری پایین. 2 تا 10 تا با یه وزن 1 کیلویی. اگه قوی تر هستین 2 کیلو بذارید. حتی این تمرین رو با وزن 10 کیلویی اگه برفرض تو باشگاه میرید، یه ماشینی هست قشنگ اینجوری، این تمرین رو میتونید باهاش انجام بدی. با وزن 10 کیلویی میتونین با 2 تا پا انجام بدین. برای افراد مسن خیلی عالیه. باز یکی بعدی میارین و نگه میدارین یه 30 ثانیه که این مایچه آیزومتریک دوباره کار میکنه که اثرات خیلی مایچه ران بینندگان برای آرتروز مهمترین مایچه بدنه که باعث شما بهش اهمیت بدین و تقویتش بکنید و ریلکس میکنی. تمرین بعدی که خیلی مؤثره، دوچرخه میزنید با پاهاتون که خیلی تمرین خوبیه. تمام مایچه های ران شما و باسن شما یکم کار میکنه، تقویت میشه. مایچه شکم شما تقویت میشه. این تمرین اگه دقت کرده باشین در خیلی از برنامه ها بنده نشون دادم، چرا که هیچ وسیله‌ای لازم ندارید و 10 ها فایده داره. بعد میتونید برعکس میزنید که باز تمرین خیلی خوبیه. اینم عالی. حالا پاتو صاف میکنید و این پا را فرض کنین آرتروز داره، با زانوی صاف میارین تا بالا و میبرید پایین. این هم no just the same leg please. الان همین مایچه کار میکنه، هم این کار میکنه. تمام اینا تو راه رفتن به شما کمک میکنن. دوستان ببینید، ما یک سری مایچه ها را در موقع آسیب مخصوص همون بافت تمرین میدیم، یک سری مایچه ها را برای بافت های جانبی تقویت میکنیم که کمک زیادی بکنه. خیلی تمرین خوبیه و ریلکس میکنی. در ضمن اینم بهتون بگم که یک سری تکنیک های راحت ماساژ و موبیلایزینگ تکنیک در واقع خیلی کمک زیادی میکنه. مونیکا بیا بشین. اینو من اول نشون میدم، بعد در برنامه قبلی هم نشون دادم، بعد خودتون میتونید به راحتی خونه انجام بدین. ببینید این کشکک زانوی، ریلکس پلیز.
این کشکک زانویه ببینید حرکت میدیم بالا پایین بالا پایین. خب پس ببینید این حرکت پاتلا خیلی مهمه که قبلا هم نشون دادم. ببین یه انگشت رو بالا میذارید یکی پایین، خیلی راحت اینو هل میدیم بالا پایین بالا پایین، بعد بیرون داخل. هر کسی تو خونه خودش میتونه اینو انجام بده و باور کنید 60-70% درد آرتروز همه زانوهای به همین حرکت این کشکک برمیگرده. اگه شما که آرتروز دارین این کشکک رو یه تستی هست که ما اینو نگه میداریم، حالا اینو تنز بکن انجام میدیم، حالا میگیم اینو تنز بکن، اینو انجام بدین همه درد شدید خواهی داشت، برای اینکه با تمام آرتروز اینجا و اینجا رو داغون میکنه خب سراسری، ولی این کشکک هم تنز میشه. پس حالا دستتون میذارید میبریم بالا پایین بالا، let me show up down up down up down show it again. این یکی بعدی relax please hands off. یکی بعدی انگشتتون میذارید همینجا رو یکم ماساژ بدین شما، باور کنید اینقدر و یکی بعدی هم اینجا رو قشنگ فریکشن میگن، این تکنیک خیلی خوبیه این نقطه. پس اینا رو همزمان با این تمرینا هفته 1-2 دفعه 5 دقیقه هر کی میتونه اینو انجام بده، یا فوم رول اگه داریم باز برای این مایچه و پشت پا استفاده بکنید که خیلی تاثیرات خیلی خوبی داره. خب تمرین بعدی رو صندلی یا هر جایی که نشستین میشینید و پا میشید. این در واقع همون تمرین اسکواته، منتها در اولش چون برای خیلی از افراد مسن سخته، در این حالت رو صندلیتون میشینید، پا اگه خیلی سختتونه دستگیره‌ای که هست روی صندلی دستگیره ها رو استفاده بکنید، پا میشید میشینید. بعد که 1-2-3 جلسه انجام بدیم بیا جلوتر، حالا اینجوری اسکوات رو انجام بده. آفرین. don't go too far just a little bit up to here. عالی. بعد که 2-3 جلسه رو صندلی انجام دادین دیگه راحت اینجا میتونین انجام بدین و باور کنید شما، من نمیخوام زیاد اصرار بکنم ولی همتون بیاین، هر کی آرتروز داره این تمرینا رو 6 هفته انجام بده، ببینید چه نتیجه خواهید گرفت. خیلی عالی. 2 تا 10 تا میکنید. بعد که یکم قوی تر شد بدنتون، یه وزنه حتی میتونین روی شونتون بذارین، اسکوات رو با وزنه انجام بدین که بارها نشون دادم توی برنامه. یه وزنه کوچک شیشه آبی چیزی میگیرین دستتون و میریم پایین و میاریم بالا. all way up please. عالی. این الان مایچه‌های پاتون خیلی خوب تقویت میکنه و همچنین تأثیراتی هم برای ناحیه گردن و شونه و شما داره که خیلی مؤثره. پس اینم وزنه سنگین لازم ندارین، حواستون باشه که نیفتین. کسانی که مشکل بالانس و اینا دارن یکم مواظبت بکنن، تمرینی که سخته رو انجام ندن که خدا نکره بیافتن. یکی بعدی وزنه رو با دست میچرخونید و هر دفعه پاتون رو میاریم بالا. این تمرین خیلی تأثیرات خوبی برای حس عمقی در زانوی شما داره که تأثیرات خیلی خوبی داره. و پای بعدی رو اینجوری انجام میدیم. 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا خیلی عالیه. تمرین بعدی روی یک پا 1 دقیقه وای میستین. این خیلی تمرین خوبیه. تمام این مایچه ها الان کار میکنن که شما رو نگه دارن، به همین خاطر تأثیرات خیلی خوبی داره. و ریلکس. the next one. پای بعدی 2 تا. اگه سختتونه دستتون بگیریم به یک دیوار در اول، برای کسانی که نمیتونن روی پا وایستن، چون این تمرین به ظاهر ساده میاد ولی خیلی از افراد مسن نمیتونن اینو انجام بدن. مرسی، اونم کافیه. تمرین بعدی همین تمرین رو انجام میدین. کسایی که میتونن دستشون میگیرن به دیوار. do the same exercise but close your eyes this time. مونیکا، تمرین بعدی رو یک دستتون بگیریم به دیوار و بعد چشماتون رو 5-6 ثانیه ببندین. ببینیم من الان ول کنم. این خیلی تمرین خوبی باز برای حس عمقی که تأثیرات بسزایی داره. کسانی که نمیتونن thank you
در اول دستشون بگیرن به یه دیواری جایی. اکثر افراد مثلا با این تمرینات مشکل خواهند داشت، به این راحتی نیست. پای دیگرم نشون بده. ببینید چقدر حرکت میکنه بدن. خیلی تمرین سختیه ولی تاثیرات خیلی خوبی برای شما داره که میتونه کمک زیادی به زانوتون بکنه. تانکیو. خب پس ببینید 7-10 تا تمرین خیلی خوب برای زانوتون نشون دادم که این یکی دیگه هم که باز اینجوری میتونید وزنه کوچیک دستتون بگیرین، بریم پایین و بیایم بالا. اینم نشون بده. عالی. میریم پایین و میایم بالا. 2 تا 10 تا. شما روز در میانم که این تمرین رو انجام بدین و هر روز پیاده روی بکنید خیلی تأثیرات بسزایی داره و در آخرم باز چند تا کششی انجام میدین، چون روی زمین میشینید. برای همه شما سیفه و حالا میرین تاچ توز میکنید. اولش شاید تا اینجا برسید، همونجا وایسین. هیچ مهم اینه که این زانوی شما صاف باشه و فشار بدین به طرف زمین. بعد کم کم میایین جلو، یکم اینجا وای میستین. بعد 3-4 جلسه که تکرار بکنین یا به اینجا رسیدین و در آخرم به اینجا میرسید. پس هیچ عجله نکنید، کم کم برین جلو تا به آخر برسید و عالی. خب اونم کافیه. stand up please. یا اگه میتونید همین تمرین رو در حالت ایستاده انجام بدید که میرین پایین و خم میشین. قشنگ این مایچه پشت پا کش میاد و تمرین خیلی خوبیه. یکی بعدی برای کش آوردن این مایچه جلوی پا و دامن حرکتی زانوست که اینو خم میکنید. قشنگ میارین تا جایی که میتونید. در اینجاها که برسین شاید درد بکنه، یکم وایسین، بعد یکم بیشتر برید، باز یکم بیشتر برید تا به آخر برسه. خوب که به اینجاها رسیدین. بعد 2-3 جلسه بعد این دستات زانو رو بگیر، زیر زانوتون رو میگیرین و فشار میدین. این باعث میشه هم دامن حرکتی زانو کامل بشه، چون یادتون باشه که تو آرتروز هم راست کردن زانو درد داره هم خم کردنش، و از این طرف هم مایچه‌های باسن و پشت پا و پایین کمرم کش میاد و میکشید تا طرف سینه و این مدلی هم تمرین خیلی خوبیه. و یا پاتون رو در این حالت صاف میاریم بالا که اینجوری این مایچه رو کش بیاریم. حالا مچ پا رو خم کن. آفرین. بیشتر بیشتر. و یا با همون حوله یا کش که گفتم این کشش هم میتونین انجام بدین. و یکی هم برای ساق پاس در حالت قدم وای میستین و رو زانوی جلو خم میشین که این مایچه اینجا کش میاد. پس ببینید برای آرتروز زانو هم باز بایستی تمام مایچه‌های تانکیو، مایچه‌های بالای ران و مایچه‌های پایین زانو رو هم تقویت بکنیم هم کش بیاریم که بتونید با این بیماری به خوبی مدارا بکنید. و بازم میگم شما 6 هفته اینو انجام بدین، نتیجهش رو به ما اعلام بکنید. در شدیدترین آرتروز هم حتی میشه 2/3 این تمرین انجام داد. در کنارش دردم دارین، پیاده روی رو قطع نکنید، دوچرخه سواری، شنا، همه اینها با هم دیگه باعث میشه که شما به راحتی با این بیماری که خوب شدنی هم نیست بتونید مدارا بکنید و خیلی از شما به جراحی نیاز نداشته باشید. جراحی هم لازم شد انجام میدیم، ولی باز بعد جراحی هم به همه این تمرین نیاز دارید که زانوی شما بشه یک زانوی خیلی خوب. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم دیگه با این برنامه تمرینات زانو بتونید به سلامتی خودتون کمک بکنید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما را به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.